هذا النور شفاء صدور. ای نامی تو بهترین سرآغاز، به نامی تو کی نامه کنم باز. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. باری از مادرم پرسیدم: مادر، سیاهی مویت کجاست؟ گفت به شبها دادم. مادر، حسن نکویت کجاست؟ گفت به دنیا دادم. گفتم مادر، خسته شده؟ گفت نه. و باز گفت شبها به من صبح جاویدان دنیای امیدم داده است. این فرزند من می باشد. نیکی در حق پدر و مادر. از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که مرد نزد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم آمد و گفت: ای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم، کدام انسان سزاوارتر است که به او مناسبتی نیک کنم؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: مادرت. گفت بعد از آن که؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: بعد از آن مادرت. گفت بعد از آن که؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: بعد از آن مادرت. گفت بعد از آن که؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: بعد از آن پدرت. یعنی خدمت و رضای پدر و مادر سبب داخل شدن به جنت است. درختان جنت. از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از نزدش میگذشت و او درخت میشینانید. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت: ای ابو هریره، چی میشینانی؟ گفتم درخت میشینانم. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: آیا تو را از درختی که از این بهتر است خبر کنم؟ بگو سبحان الله و الحمد لله و لا اله الا الله و الله اکبر. پاک از خدا و ستایش او را و نیست معبود بر حق مگر خدا و خداوند بزرگ است. بر هر یک کلمه که میگویی در بهشت برای درخت شینانیده می شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.